9 май рӯзи иди ғалаба. Ида ба ҳама сарбозо, афсаро, собиқадорони ҷанг ҳамата дар ин рӯзи ид муборакбод мегӯм ва нафароне ки хизмати модар ватанданд ҳама вақт сарбаланд бошед. мо ба ҳамеди шумоем ки шумо ҳастед. мо ба ҳазор сайру гашт мекунем дар ватан. худованд нигоҳбонтон боша. як бори дигар рӯзи иди ғалаба муборак боша. мо ҳам омадем як боғ боғай ин тарафаш ҷои моҳиён буда, он тарафаш ҷои ҳашаротҳо, мору келасу каждуму ҳамчари ҷо буда. як дидан мекунем ҳолиам дар исфаҳонем. имрӯз рӯзи охиронмона дар исфаҳон. ҳам ҷои зебоша дидан мекунему вақт ба исфаҳон худоҳофизӣ мекунем. як ҷой тамошо мекунем. аввал айҷа сар мекунему.
جایی страшніш هم جایی رو بیم اخران بیم مادر بگویی شما بتونم کلانی شم چینی اجده ها را او کلانی شم همه دانه کانونای فقط در تاش هم بوده در تاش هم بوده اون بچه‌هاش نیستن اون مایی دیگه است بود بادکش میجاست رفت اومد اینا اومد بسه مایی همه وقت در تاش اینجا در اومدیم میگم کجا میره میگم موزه پروانه شپلک اونجا موزه شپلک بوده موزه شپلک بوده تو برین کو اینجا چی نام دارن؟ اینجا اسمش؟ موزه صدف‌ها گرمسیری ارزم بزرگتون که پروانه شپلک پروانه ها این پروانه ها موزه شپلک این یک چی دیگه دیدم گلخرک این گلخرک سلام اینجا فیلک کن اینجا فیلک نه میگه گم نشین نه او درنوده چه؟ واسه فیلم دیدیم با چیزه باشه با میدیم برادرها دیده نمیدن فکر نکنین که چی هست من شما بفهمونم چی هست اینا نون کاک میگن همده نون کاکشونه میگیرن خورده رفتن میگیرن نون کاک اصلا نون کاک های نموش بیره ده کشور نون کاک داره میگیری خورده رفتن میگیرن باید نون کاک
برادرای عزیزی دو مناره که شما میبینید نامش مناره جنبونه. اینا ایش همه جنبونی ایش میجون ایش همه جنبه ایش همه جنبونی ایش میجنبه. تا به ها زیره دلیلش نیفتن نفره که سخته این رو دروده های اینا منزلش خوبه هم آمده این امجد انتظاری کشیده استیان که روی نمیره بجنبونن رو همه مردم جمع شده استن بجنبونن همه کسا میبینیم مناره جنبونه کوچ خیلی میجنبه. ما میگم دلیلشون هم تختایی که در همون جای هموان خیلی نمیدونم تا به حاضر هیچ کس تصدیق نکرده که شبه خیلی میشه برای چی ایش همه جمعونی ایش میجنبه ایش همه جمعونی ایش میجنبه برای چی تا به حاضر هیچ که نمیدونم که یک جای دیدن میکنیم انتظار میشیم که جمعون هاشم قریب طولی 400 سال دمی 500 ساله هم دو تا مناره منم دو مناره میبینید اینجا را مناره جنبان میگن. این مناره رو میجنبانی این دیگریش هم میجنبن. دشمن خانگی از خشم بیرونی بدتر است. گریه یوسف بیشتر زی برادر باشد. صاحب تبریزی آرامگاه آمده این برادرها. این صاحب تبریزی این تمام شعرها و دوپایتوش از جل نوشتگیره. آرامگاهش ببینید که چقدر زیبا آب ریختگی صاحب تبریزی. شهر زیبای اصفهان در کوچه ها میگردی ببینید که چقدر وسیع کردگی جایی که آدم ها میگردن. این آب ها هم بالا پایان آب. اینجا یک مدرسه که مدرسه را بدرویم ببینیم که مدرسه بهترین از میدرویم همه چه میپرسیم چی گپای چی گپ نیست. این کاخی که شما میبینید 8 بهشت 8 بهشت 8 بهشت 8 بهشت رفتیم که قدیمه کار نمیکنم. 8 بهشت چی گرد شاید بداره میفهمیم در بالاش معلومات بگیریم. باخ همه ششتگی هم بگیر دوست همه بازی داره همه بازی داره. این 8 بهشت هر طرفش هم یخه بود. هشت بهشت بریم. باز هم برادر ما خواهش کردیم که دلیلش بگو برای چه 8 بهشت. اینا 8 بهشت. ببین یکی به خاطر این اسمشون 8 بهشت گذاشتن چون یه ساختار 8 ضلعی داره. دو نخ 1 2 8 اتاق داره برای اینکه 8 ضلعیه. 8 ضلعیه. چه 8 چی؟ از بالا نگاهش کنی 8 ضلعیه. خب
خب مقصد اساسی 8 به 8 فهمیدم. دیدین هر کجای میریم اون خیلی کاخای منوره هست گیر دیدم که اوه انمی آب گیرد بگیردش دیدم که باغ بوده گیرد بگیردم که باغ بوده گیرد بگیرد 8 تا هم خیلی گیرد بگیرد همش هم که باغ بوده 8 تا 8 بیش میگفتن که گیرد بگیردش باغ میشه بیش این هم دیدیم گلهای تر و تازه آب گیرد بگیرد باغ برای همه خواه 8 به 8 میگفتیم برادر بو میریم دیگه جای تاریخیش و برادرای عزیز ایران یک دولتی کلان یک شهر روزه که 10 روز هم بگردی با همون جای تاریخیش میمونه برای همه یک روز دیگه با فکرم که پگه عبیتو دا با میبریم طرف شیراز میریم نزد شادی شیرازی این همه شهر بزرگترینش خیال کردم که همینجا سرسبز گل ریز زیبا شهری دلفرا اصفهان زویان درود میگیم خشک بوده 15 ساله هم خیلی اکثر محکمش میکردن قاقش میکردن زویان درود میگیم همودم این قشاری کلام اینقدر گل کاری آبادی خوش به حال شهرداریش بهترین هر کجای میرید دیدنی بابا اینجا هتل‌های جدیدش یعنی که هتل‌های نو هم طرف میره خلاصا این هتل‌های نو شد میگم چه نوعی که فضایی رو دید اینو بر وقت میگم کلام طرف نگاه کنید دیدنی با بار یا شهر زیبا شهر فوران اینه با درونش اینجا اما اوینا و اوینا کاری درونش از در متروی اینجا درونش باید جنکی همون بودای درونش توی بهشتم توی بهارم فقط تو را دارم درونه مهمان خونه این فواره ها شبیه برای هم مهمان ها نشستن بهترین چه قشنگ و زیبا بهترین خب مهمان خونه عباسی درجه عالی دیدن دروش هم بین هر دلفرا یعنی آزاد گل و گلکاریاش هم خسرو چی گل باشه های نفرانی که میایم با مهمانخانه عباسی درجه عالی در مقصد همه طرفه مهمانخانه عباسی لوکس ده یعنی لوکسش همینجا بوده ما آمدیم لوکسش ده مهمانخانه عباسی ده